زیباترین حتی استانبول تشریف بردید یا نه؟ آره خیلی. بین امپراتوری عثمانی و قاجار و صفوی همیشه رقابت بود. اون کاخ دلماباخچه هم اگر دیده باشید اونا می‌خواستن یه چیزی زیباتر از این درست کنن، ولی به نظر من این هنوز زیباتره، چون استانبول هنر آینه‌کاری و چیز کاشی‌کاری رو ندارن. این فقط مختص اینو من چیز رو از این تعصب ایران اول نگاه هنریش دارم. نه همون پژوهشیه. قبل از اینکه بریم نگاهی به این اتاق بندازید تا بعد اون وقت بهش میگن تالار آینه. این اتاق محبوب ناصرالدین شاه بوده. این پنجره دید به حیاط داشته. زمان ناصرالدین شاه اون وسط حیاط حوض بوده، درخت اینا نبوده. بعد مثلا یه روزای همه مردا رو از خواب بیرون میکرده، زنان حرمسراش رو می‌آورده توی این حوضه میگفته آب بازی کنید، از بالا نگاه میکرده تا اینکه دوره رضا شاه میاد میگه اون حوضه رو تخریب کنید، چون میگفت این همه یادگار فسق و فجور قاجاری است و این سرسبزی و نشیندار میاره. به نظر من کارش اشتباه بوده، چون حالا شما میخواید میراث رو حفظ کنی دیگه، قرار نیست که میراث رو حفظ می‌کردی، چون خیلی از بافت قدیم تهران و اصفهان به خاطر جاده سازی خراب شد. ولی خب یه حالا اقتضاعات اون زمان بوده. حالا این اتاق تو ذهنتون باشه این تابلو این اتاقه. آره دیدیم. این اثر کمال که ارزش فعلیش نزدیک 500 میلیون دلار، میگن نزدیک 14 سال طول کشیده تا تمومش کرده. واقعا نگاه کنید تا بعد بریم مراحل بعد. که ترور میکنن موقعی که تیر میخوره این صندلی رو میارن برای دقایقی روی این صندلی نشسته بوده. این لکه‌های خونه بالا هم خونه ناصرالدین شاه. یه صندلی یه چیز معمولیه ولی خب اثر چیز شده. به قول معروف هم میگن تنها باری که تو زندگیش گفته آخ همون لحظه بوده که تیر خورده. پادشاهان لیاقت زمان قدیم هم اگر دقت بکنید همه صندلی‌ها کوتاه بوده که فشار کمتری به زانو بیاد. اینا رو تو 30 سال گذشته از این بلندی شده، ولی الان تازه دوباره فهمیدن که این کوتاه بهتره. من پدر و مادر خودم از زمانش از این صندلی‌ها مبلمان‌های کوتاه داشتن. یک دوره من بچه بودم فروختن، چون این جدیدا گرفتن، حالا هر دو تاشون هم پشیمون چون اونا هم چوبشون خوب بود، هم شکل ظاهریشون خوب، هم کاربردش زیبا بود. نهایت میشد روکشش رو عوض کنم. من اگر اون موقع تجربه الان داشتم یا نمی‌ذاشتم بفروشم یا خودم واقعا این تالار اصلی هم تقریبا 200 سال پیش ساخته شده با امکانات اون زمان که نه کامپیوتر بوده نه مهندس بوده نه آرشیتکت بوده. این گچکاری هم بعضی دوره پهلوی اضافه شده و اون جشن تاج‌گذاری و اون سیستم کولر که اون بالا هست دوره پهلوی اضافه شده، یا این سیستم های برقی که توی این ستون هستن.
اون سه تا صندلی هم که اونجا هستن، صندلی اون وسطی که ناصرالدین شاه ماکتش هست نه، سمت چپی صندلی تاجگذاری محمد رضا شاه بوده، اون صندلی فرح بوده، اونم ولیعهد تو جشن تاجگذاری. اونی هم که ناصرالدین شاه روش نشسته تخت طاووسه که این ماکته، چیز اصلیش تو موزه جواهرات ملی خیابون فردوسی. الماس کوه نور و آره تاج شاه و تاج همه اینا تو موزه جواهرات ملی. اون تاجی هم که داخل اون جعبه هست اون بالا در واقع تاج محمد رضا شاه پهلوی بوده که برای فیلم معمای شاه استفاده کردن، ولی باز چیز اصلیش توی موزه جواهرات ملی. من خودم فکر می‌کردم شاه موقعی که از ایران رفت تاجش رو حداقل با خودش برده، ولی خب نبرده. نه چیزی نه صندلی ها هم نگاه کنید ارتفاعش آره رزانو فشار کمتری میاد. دقیقا صندلی اینا از جمع جور فضای کمتری دارن. مادرم چطور؟ الان همه یوغور و بلند مثلا نمیشه بلندش میکنه. صندلی ها تقراری های گرشون شده، بالاشون شیر و خورشیده. نشان شیر و خورشید هم آشنایی باش داریم تا حدودی. شیر نماد مردای ایرانه، خورشید نماد زنهای ایرانه و اگر دقت هم بکنی داره، من کاری به مسائل سیاسیش ندارم، بحث هنریشه. خورشید پشت شیر قرار گرفته، یعنی میگه خورشید که زنان ایران باشن روشنایی میدن به مسیر، هدایت میکنن و مردا هم مثل شیر جلو. مثلا دوره ناصرالدین شاه اومد یه شمشیر هم داد دستش، اون نماد وحشیگری از نظر من شمشیر. ولی خب هر عقیده و سلیقه محترم این هم کاشیار هفت‌رنگه. مثلا داخل ترکیه هنر کاشیکاری و این چیزا نیست. واقعا این نقاشی‌هایی که وسط این چیزا گذاشتن اصلا رنگامیزیش و رنگای آبی که میگن آرامش بخش و نمیدونم. دقت کنید 7 تا رنگ تقریبا تو همشون برای همه میگن کاشی 7 رنگ، سفید و زرد و مشکی و سبز و ساعتی که ملکه ویکتوریا داده بود به دربار قاجاریه 1000 تا چیز از ایران می‌بردن و یه هدیه اینطوری میدادن. اینا مثلا میگفتن بریتانیا دوست ماست. این باز صندلی ها چقدر تفاوت. چطور ادعا شد؟ مثلا آینه های ظریفی که دور اون قابه هست. آینه اولین بار دوره صفویه اومد وارد ایران شد از ونیز. بعد تو طول اصلا این ابعاد آینه های بزرگ در 3 متر، بله، تو
تو طول مسیر یا موقعی که می‌خواستن از کشتی تخلیه کنن، مثلا میومده جنوب ایران بعد میومده مرکز، این آینه ها خورد میشدن. از این تیکه ها اومدن حالا هنرمندای دوره صفوی این هنر آینه کاری رو ابداع کردن که از این تیکه های خورد شده استفاده. به سقف هم دقت کردن این گچبری ها آینه کاری هست. این زمانی که برق نبوده جای همه این چراغ‌ها شمع می‌ذاشتن و بازتاب نور شمع و این چیزا آینه روشن می‌کرد. چون بعد برم عکاسی هم بکنم. خاشیه‌های لعابی خیلی منحصر به فرد هستن تو سطح دنیا. برجسته هم هستن، سه‌بعدی هم، ولی اینقدر اینجا هنر زیاده اصلا آره دیده نمیشه واقعا. میز وسط هم نقاشی‌هایی که دورش از جالب هستن. مثلا نقاشای اون دوره اعتقاد داشتن که نقاشی طبیعت اعصاب آدم آروم. تالار آج بخاطر اون آجی که دیدن تالار آج از نظر من این بهترین میز ناهارخوری ایرانه. ظریف، جمع و جور، صندلی آره. 8 نفره. بعد این میز از دو طرف هم کشیده میشه یه خورده. آره جدا هستش. خودش هم به اندازه کافیه، غذا بیش از حد درست کنن جا نمیشه. یه نمونه غذا اتفاقا میخواستم همینو بگم اینقدر الان غذای مختلف میذارن که فکر کنم گفتن تالار آجه به خاطر اون دوتا آجی که هدیه دادن.